بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که دستاندرکاران محترم ما زیرنویس خواهند کرد، شما پیامتون و سوالات شرعی خودتون رو ارسال بدارید تا ما در برنامه‌های بعدی ان شاء الله به اونها بپردازیم. اولین سوالمون که ان شاء الله و به توفیقه تعالی برنامه رو باش آغاز میکنیم، سوالی است که برادری فرمودند در تلویزیون مشاهده میکنیم که در مسجد الحرام و در بعضی از مساجدهای دنیا نمازگزاران که نماز جماعت میخونند با فاصله زیادی پشت سر امام به صف ایستادند. آیا نماز جماعت به این صورت جایز هست یا نه؟ لطفاً توضیح بدید. ببینید، بعضی موقع انسان اون چیزی که ما لا یدرک کله لا یترک، درسته؟ جله. اون چیزی که همش نمیشه به دست آورد، کمش رو انسان ازش انصراف نمیده، درسته؟ بلکه حداقل رو سعی کنه که به جا بیاره. یک قانون دیگه، درسته؟ اون چیزی شما میفرمایید در ظاهر درسته. در صف ایستادن نماز چنانچه در احادیثی اومده و زیاد اومده که رسول الله صلی الله علیه و سلم تأکید میکنه به درست ایستادن، نزدیک ایستادن، جلو عقب نه ایستادن، فاصله نگرفتن و همه اینها. چنانچه میفرماید که اقیموا الصفوف وحاذوا بین المناکب و سدوا الخلل، او کما قال صلی الله علیه و سلم، یعنی صفها رو درست بر پای بدارید، بین شانه هاتون درست به هر حال میزان باشه، یعنی راست بیسید، عقب جلو نباشه و فاصله ها رو در بین خودتون به هر حال کم کنید، فاصله نباشه در بینتون. و احادیث در این معنی زیاد اومده که استحباب این امر رو میرسونه نزد جمهور. حتی بعضی از فقها این رو دلیل بر وجوب این کار دونستن. یک امام براش واجبه که صفهای پشت سرش رو منظم، مرتب و نزدیکی به هم کنه تا نماز جماعتش رو برپای. تا اینکه حتی بعضی از علما گفتن که اگر صفهای باشه و صفهای کسی پشت سر به تنهایی نماز بخونه، اصلا نمازش منعقد نمیشه، نمازش درست نیست. یعنی ظاهرا خلل برسونه به این تنظیمات. به هر حال این میگن که این خب تا این حد پیش رفتن که نمازش شاید صحیح نباشه، درست نباشه. در ظاهر امر اون چیزی که فرمودید درسته. پس نماز رو میبایستی در یک صف منظم، راست، کنار هم باشه و این خونده بشه. اما ببینید، همین نماز رو در نظر بگیرید، بی وضو نماز خوندن درست نیست. به غیر طرف قبله که نگاه کردن، ایستادن درست نیست، درسته؟ در محلی که نجاست باشه انسان بخواد نماز بخونه درست نیست. و بدون لباس بخواد کسی نماز بخونه حرام هست، نمازش منعقد نمیشه، صحیح نیست، یعنی کشف عورت. و دیگر شروط هایی که به هر حال برای صحت نماز ذکر شده و فقها ذکر کردن. اما میبینید که خب یکی بیمار هست نمیتونه وضو بگیره، میگه تیمم کن، درست؟ یکی جهت قبله بلد نیست، میگه خب به هر حال اجتهاد کن به این طرف نماز بخون، معنی نداره. فاینما تولوا فثم وجه الله، درسته؟ و دیگر مسائل. پس علما گفتن که دین بر اساس یسر هست. تکلیف رو لا یکلف الله نفسا الا وسعها، فاتقوا الله چی؟ ما استطعتم. شما تقوا به اندازه استطاعتتون تقوا پیشه کنید. یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر. با این تکالیفی که براتون قرار داده خداوند عزوجل و دین براتون نوشته،
این در اصل آسانی شما رو میخواد، موفقیت شما رو میخواد، نه میخواد به شما رو در تنگنا قرار بدن. اینها یه اصله، این یک اصله، ما باید بهش پایبند باشیم در جمیع امورمون. حالا اگر که هیچ مشکلی نباشه بخوان افراد این کار رو بکنن، این دلالت بر تکبر داره، درسته؟ حالا در زمان صحت و سلامتی و بدون هیچ نقمت و بلایی، حالا افرادهای کسی به هر حال حالا جا نماز خودش رو گرفته 1 متر دورتر از مردم داره نماز میخونه، مردم چند نفر حالا با هم ایستادن، 1 نفر دورتر، چیه؟ حالا فکر میکنه که اینها بوی بدشون میاد، عرق کردن، شاید بیمار باشن، شاید فلان باشن، میگیم این دلالت بر تکبر داره. اما امروزها که ما ببینیم نه، اصلا این به این مفهوم نیست، بلکه برعکس فقط اولا انجام دادن این، یعنی برپای کردن نماز جماعت من باب احیاء شعائر اسلام هست، درسته؟ و الا قانونا بنا به دستوراتی که داده شده و قبلا هم صحبت شده، اینه که حضور نبایستی پیدا کرد در مسجد. به همین منظور میبینید که شما میبینید در هر مسجدی که حالا در مسجد الحرام باشه یا در هر مسجدی باشه، تعداد نمازگزاران چیه؟ بسیار محدوده. یعنی شاید حالا 5 نفر باشن، 3 نفر باشن، 2 نفر باشن، 10 نفر باشن، بیشتر از این نیستن. آخه درها بسته شده، یعنی فقط افرادهایی که حالا علاقه دارن با مسجد، فقط اون کسانی که کار میکنن در همان مسجد مشغول هستن، یا امام و مؤذن اینها با هم دارن نماز میخونن، کسی دیگر جا نمیدن. پس حالا پخش این برنامه و این نماز به این صورت خوندن من باب چی هست؟ من باب احیاء شعائر اسلام هست، تا اینکه به هر حال این شعائر زنده بمونه، درسته؟ پس اما چرا فاصله گرفتن؟ بازی برای همین مصلحت هست، تا اینکه یک حفظ بشه، اینها در حفظ و حرز باقی بمونن. اگر خدای ناخواسته فردی از اینها بیمار باشه، به دیگری چیه سرایت نکنه، بنا به دستوراتی که هست. ببینید که وسایل وقایی رو کاملا استفاده کردن، استعمال کردن، به کار گرفتن، درسته؟ حالا از دستکش، قفاز اینها باشه تا چیزهای دیگه، هر چیزی که باشه، میدونید که هر کس سجاده و جنماز خاص خودش داره و مسائل دیگه. چیکار کردن؟ سعی کردن که این مراعات کنن تا این که اینها سبب پخش این ویروس نگردن. پس برادرم درسته که فاصله گرفتن، اما من باب احیای این شعار اینها حضور پیدا کردن و نماز بخونن، پس نمازشون درسته. همچنان که خوندن نماز به غیر از جهت قبله برای کسی که متوجه نیست صحیح هست و درست است. پس وقتی که یک شرطی که صحت نماز بر اون مرتبط هست جایز باشه و صحیح باشه و درست باشه، پس صف راست ایستادن و در کنار همدیگر ایستادن جز رکن نیست، آخه جزء شروط صحت نماز هم نیست، جزء صحت نماز، بلکه جمهور فقها بر اینن که این مستحب سنته، جمهور بر اینه که سنته. حالا ترک سنت اولاتره یا ترک خود نماز با جماعت در اونجا، یعنی در این حالت پس بهتره که همون نماز چنانچه فرمودید حتما من باب شعائر اسلامی هم که باشه، پخش میشه از حرم یا از هر جای دیگه، این به این صورت پخش بشه، ولو این که ما شاید حالا مستحبی را ترک کردیم، سنتی رو کنار گذاشتیم، نه من باب تعمد بلکه من باب مجبران اخاک لا بطل، من باب اینکه ما مجبور هستیم و برای حفظ صحت و سلامتی افراد این امر پیشی بگیرند. و خلاصه پس این امر درست هست و این امر صحیح هست و حتی فقها و قدما هم بر این امر اذعان کردن که این رو سنت رو میشه در این حیات چی کار کرد؟ ترک کرد و صحیح هست. بله، سال بعدی ما میگه که سالیست که میگه که پدرم در حیات خودش مبلغی به یکی از به هر حال خواهرانمون پرداخت کرده که ازدواج کرده بوده و برای اینکه بتونه با این مبلغ برای خودش حالا یه منزلی بخره، و اما به ایشون شرط کرده که این به عنوان حق میراثش هست و دیگه بعد از وفات پدر ایشون حق ادعای ارث نداشته باشن. آیا این امر، این کار شرعاً جایز هست؟ و
یا نه و آیا این خواهر ما حقی از میراث حقا ندارد یا میتونه بازخواست کنه، مطالبه کنه؟ لطفاً توضیح بدین که میشه چه کار کرد. اگر فردی در حیات خودش اون ممتلکاتش رو بین افرادش که میراث برش هستن از دختر و پسر و خانمش، اینها حق خودشون رو طبق اصول و ضوابطی که وجود داره در علم فرائض و علم میراث و طبق دستورات قرآن و سنت بهشون بده و مراعات کنه اون قوانینی که خداوند در نظر گرفته، خب مانعی نداره، صحیح است. این اولا. ثانیاً اگر فرزندی از فرزندانش با مشکلی روبروست، به هر حال یکی بیمار هست، یکی درس میخونه، یکی فقیر هست به حدی که حالا همه میدونن و میخواد اون رو حمایت کنه در حیات خودش، اینم میتونه حمایت کنه و طبعا برای اونها هم چیزایی در نظر میگیره در مقابلش تا اینکه بهشون ظلم نشه، یا اینکه در اون ایام موقت یعنی در حیاتش این رو میذاره براش تا اینکه براشون رفع اشکال بشه، زندگی رو بتونن به هر حال به نحو احسن به هر حال پشت سر بذارن. اما بنا به فعل حضرت ابوبکر و حضرت عمر رضی الله تعالی عنهم اینه که قبل از مرگش یا اینکه وصیت کنه اموال رو بعد از مرگش حتما برگرده به ترکه و جزء ترکه باشه و جزء افراد باشه که میبایستی اموال رو تقسیم بشه. حضرت ابوبکر به هر حال یک قطع زمینی که هارا یا میگیم ضریبه‌ای که داشتن به حضرت به ام المؤمنین عایشه رضی الله تعالی عنها داده بودن و در زمانی که هارا بیماری که وفات کردن در همون بیماری میگه که دخترم اون زمین رو، اون قطعه سند رو برگردون، به هر حال اون زمین رو برگردون، به جزء میراث هست و تا به حال شما ازش استفاده کردین، اما از این به بعد چیه؟ جزء میراثه. و کسی هم اعتراض نکرد، ام المؤمنین هم اعتراض نکرد. درسته؟ و اصل اینه که خب تا زمانی که میدونید ایشون نیازمند هستن، اما بعد از مرگ همه با هم دیگه چیه؟ مشترک باشن. این که پدرتون شرط کرده براشون که این دختر از میراث حقی نداشته باشه، بعد از این در اصل ممانعت از حقش هست که هنوز چیزی به هر حال نصیبش نشده، عایدش نشده و معلوم نیست چقدر باشه و این علما جایز ندونستن، چون چیزی درست نیست. آخه ببینید این درش آخه یا این که دختره ضرر میکنه یا این که بقیه میراثبران ضرر میکنن، درسته؟ و این سبب یک نوع شاید خلاف بشه، سبب حالا بغض و کینه و دشمنی بشه بین خواهر و برادران و اینا، و این کار، این امر اصلا صحیح نیست و درست نیست. حالا شما به عنوان قرض میتونید بهش بدین که کم کم بتون برگردونه این مبلغ رو، یا این که بهش بگید که به هر حال این قطع زمین اینها رو برگردونه به میراث، یا یعنی که قیمتش رو برگردونه به میراث. اگر قرار شده برگردونه، اینطور نیست که حالا اون زمانی که حالا فکر کنید در اون زمان مثلا 10 میلیون تومان بهش داده تا اینکه زمین خریده برای خودش، یا میگه مثلا حالا 30 میلیون تومان اون زمان ایشون تونستن یک منزل بخرن برای خودشون، اما امروز میدونید که با 300 میلیون هم شاید نشه، درسته؟ حالا چیکار کنه؟ آیا اون 30 میلیون برمیگردونه یا اینکه منزل برگردونه؟ پس این خلاف هست البته، اما می بایستی با تصالح بینه، یعنی اینکه این حالا تورمی که به وجود آمده بین طرفین قسمت بشه، ایشون جزئی بردارن، اونا مطالبین اونا جزئی بردارن، یعنی حد میانگیر رو حساب کنن، مبلغی رو برگردونن تا اینکه بین همه تقسیم بشه و این مشکل براشون پیش نیاد. اصل اینه. خب اما اینکه پدر بیاد این کار رو بکنه، این کار درست و صحیحی نیست. زیاد به حال طولانی نکنیم. ما یک میان برنامه هم داریم و بعد از میان برنامه به سوال بعدی میپردازیم. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به سوالی که یکی از خواهران یا برادران این سوال رو مطرح فرمودن که میفرمایند من در بیمارستان مشغول کار هستم که برای حمایت از خودمون و حمایت از این ویروس، یعنی برای دور کردن ویروس از خود یا حمایت خود از این ویروس، لباس مخصوص به هر حال حمایت از ویروس میپوشیم. آیا با این لباس میتونیم نماز بخونیم یا نه؟
خب سوال مشخصه، ایشون در لباس مخصوص در بیمارستان که هستن به سر میبرند برای حفظ سلامتیشون تا به هر حال ویروس نتونه بهش دست بیابه، بهش حمله کنه و حالا میخواد بپرسه حکم نماز خوندن داره. ببینید از شروط صحت نماز، چنانکه که در همین برنامه هم خدمتتون عرض شد، یک از شروط صحت این که لباس پاک باشه و محلی که انسان نماز بخونه پاک باشه و طبعا نمازی هم درست است که با تکامل شروط و به جا آوردن شروط صحت و واجب، بعد ارکان اون درست به وجود به جا بیاد. حالا من نمیدونم سوالیشون در اصل برای عدم به جا آوردن ارکان هست یا اشکال در عدم توفر شروط قبلیه نماز، یعنی اینکه لباس پاک باشه. اگر لباس پاک هست، نجاست بهش نرسیده، برای خون بهش نرسیده، خون ریخته نشده روش، اینا تمیز هست، پاک هست، با این لباس هم میشه نماز خوند و هیچ مانعی وجود نداره که اینکه لباس مخصوص حالا یک کادر پزشکی باشه، مخصوص یک کارگر باشه، لباس مخصوص هر که باشه این مانع ایجاد نمیکنه. نظافتش و پاکیش و طهارتش از نجاست این شرطه. اگر این باشه و پاک باشه با این لباس میشه کرد. طبعا میبایستی خدمت عرض کردم این لباسی باشه که شما تونستی باشه، این وضو دارید یعنی درسته، حالا بشه وضو گرفت با این لباس. اینطور نباشه که حالا شما چون لباس پوشیدین دیگه نمیتونید وضو بگیرین، دیگه میتونید با این حالت بدون وضو نه خیر، اینطور نیست. باید وضو حتما انسان چه وضو داشته باشه. اگر منظورتون که نمیشه وضو گرفت با این حالت نمیخواید وضو بگیرید، نه، حتما وضو انسان میبایستی بگیره. حال اگر که بگیم در سجده کردن با اون حالا اون کلاهایی که پوشیدن، اون به هر حال حفظ صورت موانع به هر حال برای حفظ صورت و اینها رو به کار گرفتند، با این نمیشه سجده کرد به نظر خودش رو زمین. طبعا این خیلی از علما بر اینن که در سجده کردن حتما میبایستی، در مذهب شافعی حتی و خیلی از موافقین بر اینن که در هنگام سجده حتما میبایستی پیشانی چیه رو زمین قرار بگیره و بینی، و این جزء شرط است. اما ببین در همینجا که شاید امکان نداشته باشه یا خطر وجود داره، میگیم که بنا به رأی مقابل که خیلی از علما و از مذاهب دیگر اسلامی هستند که مطلوب در اینجا در سجده همون هیئت سجده هست که انسان سر را بذاره رو زمین، پیشانی حالا به زمین برسه یا روی زمین قرار بگیره، یعنی که روی همون محل سجدگاه به هر حال التصاق پیدا کنه، یا اینکه چیزی در وسط پیشانی باشه با محل نماز، میگه مانع ایجاد نمیکنه. خب بر اساس این انسان اگر کلاه پوشیده باشه، خودش رو سرش رو بسته باشه و با این حالت بخواد نماز بخونه، مانع ایجاد نمیکنه و این نمازش هم چیه که هست و صحیح هست. اما شرط اینه که خدمت عرض کردم میبایستی چیکار کنه؟ شروط رو حتما به جا بیاره. یعنی محلی که نماز میخونه وضو داشته باشه، محل تمیز باشه، لباس تمیز باشه، همه اینها شرط هست. اینکه اگر بخواد نماز رو نخونه و خونه بخونه، نه، این سزاوار نیست. هر نمازی در وقت خودش. اما شاید روش خوبی باشه، یک راهنمای خوبی میتونیم باشیم برای این عزیزانمون. شما میتونید اگر واقعا براتون مشکل باشه نمازها رو به صورت جمع بخونید، به این صورت که نماز ظهر با عصر و مغرب با عشا رو در ظاهر جمع باشه. شما نماز اول که نماز ظهر هست به تأخیر بندازید، زمانی که حالا نزدیک باشه به مثلا 5 دقیقه 10 دقیقه مونده به نماز عصر، همون لحظه به هر حال برید برای نماز ظهرتون بخونید و طولی نمیکشه که بعد از 2 دقیقه نماز عصر به هر حال وقت عصر داخل میکنه. شما میتونید همون لحظه با همون وضو هم چیه و در همون مکان هم نماز عصرتون بخونید. نماز اول در آخر وقت خوندید، در وقت خودش بوده. نماز دومتون در اول وقت خوندید، با در وقت خودش هست. هر نماز به صورت مجزا خونده شده و نیت جمع هم نداره. هر کسی هم در نماز خدمت عرض کردم که در وقت خودش بوده، اما در ظاهر چیه؟ یک نوع جمع به وجود، به صورت جمع خوندید و این مشکلی که ایجاد نمیکنه، بلکه یک
یک راهکار هست برای برادرانی که و عزیزانی که شاید این مشکل داشته باشن، حتی افرادایی که مریض هستن بخوان نمازشون رو به صورت بخونن، باز این براشون وجود داره که ایشون میتونن از این طریق هم نمازشون چیه بخونن. پس انشالله که مشکلتون حل بشه و به زودی هم خداوند لطف کنه، به لطف و کرمش این مشکل رو از بین ببره تا شما هم با دلی خوش و آزادانه بتونید این عبادتتون رو و این عملتون رو انجام بدید. بله. یک سوالیست باز درباره میراث هم هست، میگه که آیا کسانی که مال جمع کردن و که به میراث برانشون میرسه آیا این هم ثواب میبرند یا خیر؟ برمیگرده به نیت اون فرد. بدون شک هر کسی، ببینید شما هر عمل خیری کنید و هر کسی از این خیر استفاده ببره، شما که حالا مسبب ایجاد این فعل بودین، بدون شک اجر و ثواب براتون چیه نوشته میشه، مگر اینکه افراد نیتشون صالح نباشه دیگه، فلا حول ولا قوة الا امرشون الی الله است دیگه. درسته؟ و میدونید که حالا جمع کردن مال، تجارت کردن و پول به دست آوردن در اصل مباهه، کسی نگفته این حرام هست و کسی نگفته، بلکه برعکس درش تشویق هم شده و این قوام حیات هست علی کل حال و صحیح هست و مباح هست. و مسلمان میشیم گفت که مسلمانی که پول داره از اون کسی که پول نداره شاید چیه، من باب المسلم القوی خیر من المؤمن القوی خیر من المؤمن الضعیف، من هذا الباب میگیم این چیه، اولاتر و بهتره، زیرا که میتونه خیلی مشکلات زندگی مردم رو حل کنه، خیلی مشکلات جامعه رو به هر حال کنار بزنه، درسته، با اون پولی که داره. درست. به هر حال رسول الله صلی الله علیه و سلم برای کسانی که به هر حال مال دارن میفرماید که ببینید وقتی که حضرت سعد بن وقاص گفتم من دختری بیشتر ندارم، میخوام اینو مالمو به هر حال وقف کنم، خب خواست 2/3 وقف کنم، رسول الله فرمودن که نه، بعد فرمودن که من حالا نصفش میکنم، رسول الله فرمودن نه. به هر حال و بعد به ثلث رسیدن، رسول الله فرمودن که حتی ثلث هم بازم زیاده، اما قبول کردن که ثلث بده. و بعد فرمود این که وان تذر ورثتك اغنیاء خیر من ان تذرهم عائلة يتكففون الناس، او كما قال صلی الله علیه و سلم وانك لن تنفق نفقة تبتغي وجه الله الا اجرت بها. میفرماید که اگر شما میراث برانتون رو غنی به جا بذارید، خیلی بهتر از این که در بخوان از مردم چیزی رو طلب کمک کنن. درسته؟ و در مکمل این حدیث میفرماید که حتی اون غذایی که فراهم میکنه برای خانوادت هم درش چیه؟ درش اجر هست و ثواب هست برات. یعنی پس این هر چیزی که انسان جمع کرده و اینها نقل میشه به دیگران، اگر نیت و اجرش، نیت شما این بوده که به هر حال یک آینده خوبی داشته باشن فرزندان بعد از خودت، تا اینکه اینا سربار جامعه نباشن، تا اینکه صاحب عزت باشن، زندگی خوبی سالمی داشته باشن، خب طبعا برات اجر و پاداش خواهد ثبت خواهد شد. اما اگر افرادی نیتشون بر حالا هم مقامشون بر اساس حسادت و جمع مال و عدم خیرات و این مسائل باشه، طبعا این بر اساس نیتشون چیزی باشون رفتار خواهد شد. ولا حول ولا قوة الا بالله. سوالی است که یکی از عزیزان فرمودن درباره زکات طلا، میگه که اولا درباره طلا که آیا زکات داره یا نه، بعد میفرماید حال اگر مقدار طلا رو که باز غیر از اون چیزی که داره خب صاحب شد، یعنی به دست آورد یا به هر حال خرید یا کسی بهش داد، میگه حالا زکات این چطور؟ اینم زکاتش با اونها حساب میشه یا نه؟ لطفا توضیح بدید. بله، البته زکاتش من فکر کنم زکاتش همون حلیه هست، یعنی زیورالاتی که زن برای خودش به هر حال در طول حیاتش به کار میگیره و در مراسم و عروسی و برای همسر و اینها به هر حال میپوشه و خودش رو زینت میده، هدفش این هست. این بین علما به هر حال این خلاف وجود داره که آیا این جزء وسایل شخصی فرد به حساب میاد که زکات نداره، مثل
ماشین داشتن شما، مثل ساعت دستتون، مثل دیگر وسایل منزل و خونه و وسایل شخصی فردی خودتو، اینها به حساب میاد برای زن. یا اینکه نه، به هر حال طلا هست و طلا به هر حال قیمتی است و جواهر هر چیزی است و بایستی جواهر نقدینگی است، میبایستی چیکار کنه؟ زکاتشو پرداخت بشه به نام عموم ادله‌ای که وجود داره. این خلاف است بین علما. در مذهب طبعا شافعی زیور و زینت آلات زن اون چیز مختص خودش هست، در حد عرف زکات نداره. یعنی حالا یه تقم داشته باشه، یه تقم کامل داشته باشه، شاید حالا چیزهایی بهش اضافه شده باشه، در حد عرف که همه میدونند که چیز طبیعی هست، این گفتن به هر حال مانعی نداره، زکات درش تعلق نمیگیره. اما اگر غیر از این باشه، یعنی حالا بخواد با اون فصوصایی که داره برای رنگ لباس میخواد مطابقت بده، برای هر رنگ از لباس با یک فصوص خاصی مخلوط هست، آبی هست، زرد است، سبز است، فلان و بخواد این همه رو داشته باشه، بدون شک این میبایستی زکات اینها رو حساب کنه و پرداخت کنه، و زیرا که این از حد عرف و اعتدال هم چیه؟ خارج هست. درسته؟ پس این مرحله اول که حالا زکات زیورالات زکات داره یا نه خیلی خلاصه. ثانیاً این که حالا میگیم هر طلایی که داره زکاتشو میده، ایشون زکات طلا رو حساب میکنن. فکر کنید در هر ماه رمضان در هر سال زکاتش رو پرداخت میکنه. بعد فکر میکنید بعد از 3 ماه بعد مقدار دیگه به هر حال صاحب میشه زکات، که حالا نمیدونیم، به هر حال نگفتن که نصاب هست یا نه، که نصاب در حد نصاب بوده باشه یا نیست. عموما در واجب شدن زکات 2 چیز اثر داره. یکی حد نصاب مقدارش هست، دوما طول زمان که میبایستی 1 سال قمری، 12 ماه قمری بر اون بگذره تا به هر حال این زکات رو واجب بشه و اثبات بشه در ذمت به هر حال من و شما، تا با که میبایستی چه مطالبه بشیم یا اینکه باید پرداخت کنیم. درسته؟ این ایشون در اول میگه که من حد نصاب داشتم و زکاتشو میدادم. خب تموم شد. اما قسمت دوم که به ملکیتش در اومده، حالا خارج نیست که یا اینکه در حد نصاب هست. خب اگر در حد نصاب باشه دیگه این نصاب خودش داره و حول خودش هم جدید هست، یعنی همون زمانی که ایشون ملکیتش بهش رسیده، سال بعد در همون ماه زکات اینم حساب میکنه. پس ایشون الان در سال 2 ماه برای زکات دارن. 1 ماه برای همون طلای اولیش هست، ماه دوم برای زکات دومیشه. این قانونشه. حالا اگر بخواد با هم جمع کنه، خب همون مثل زکات اول حساب کنه، با هم حساب کنه، معنی نداره و کار خوبی است و خودش هم راحت کرده که زکات رو یک جا و یک باره حساب میکنه و پرداخت میکنه. حد اکثرش اینه که ایشون چند ماه این زکات رو از جلو پرداخت کردن. ظاهرا ما یک برنامه داریم، بعضی من برنامه با شما هستم. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. برمیگردیم به سوالی که به هر حال موضوع بحث ما بود و آن طلایی که برای بار دوم یا مجموعه دومی از طلا که به هر حال ایشون مالک شدن، بخواد زکاتش رو بپردازه فرد، حالا زکاتش چطور هست؟ خدمت عرض کردم که حالا میتونه با هم حساب کنه، مثل این که داره زمان زکات دوم رو چیه از جلو قبل از واجب شدن پرداخت میکنه و این درسته و جایز هست. حال اگر این در حد نصاب نباشه، اون قسمت دوم در حد نصاب نباشه، یعنی طلایی که داشته حد نصاب بوده زکاتش پرداخت میکرده، الان مقداری که دیگه به ملکیتش به هر حال در آورده شده و گرفته و نصیب شده، این در حد نصاب نیست. حد نصاب یعنی 85 گرم. درسته؟ 85 گرم طلای خالص، طلای 24. حالا فکر کنید اینشون 60 گرم بیشتر نیست، ساله 85 گرم نشده. حالا چه کار میکنه؟ آیا زکات داره یا نه؟ زیرا که نصاب نداره. میگیم که بله بازم زکات داره، حتی که این به تنهایی نصاب نداره، اما ایشون مالی دارن که اگر این بشه طبعا میبایستی بهش اضافه بشه، مجموعاً
اونجا 85 گرم یا 90 گرم قبلا داشته، الان هم 60 درم داره، درسته؟ خب وقتی 90 میشه 150 گرم، میبایستی زکات 150 گرم رو بپردازه. اما 90 گرمش رو الان میپردازه که این ماه هست به عنوان مثال، اما بقیهش رو در زمان خودش میبایستی بپردازه، چون که کل داراییش رو میبایستی با هم حساب کنه. پس ایشون مجموعاً حد نصاب داره و میبایستی زکاتش پرداخت کنه. حالا در ماه خودش پرداخت کنه، بازم برمیگرده مثل اول که خدمتتون عرض شد، ایشون میتونن در یک ماه و یک جا بدن و این کار بسیار راحت و بهتری هست برای خودش. برادر خواهرمون فرمودن که من در ماه رمضان گذشته وضع حمل کردم و بچم رو شیر میدادم و در شوال نتونستم بازم روزه بگیرم. الان که قضا میکنم آیا روزه شوال هم میبایستی قضا کنم یا نه؟ خب خود همون خیرات رو به هر حال نصیبش بشه. عذر داشته نتونسته روزه بگیره ماه شوال، اما خب میدونید که شوال دیگه گذشته، مثلا برای ایشون دیگه میگذره براش. حالا چیکار کنه؟ میتونه قضا کنه در زمان بعد از شوال مثل رمضان یا نه؟ نه، این زمان خاص خودش هست. اما شما که نیت داشتین ان شاء الله تبارک و تعالی که این اجرش برات نوشته بشه، زیرا که در حدیثی است از رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که اذا مرض العبد او سافر كتب الله له ما كان يعمل مقيما صحيحا. حدیث صحیح است، امام بخاری روایت کرده، میگه که اگر بنده بیمار بشه و یا اینکه سفر کنه و در زمانی که سالم بوده و صحیح بوده کاری رو، همیشه عبادتی رو انجام میداده، همون ثوابش براش نوشته خواهد شد. در زمانی که نتونه انجام بده نوشته خواهد شد. و انما الاعمال بالنیات و انما لکل امرئ ما نوی. اصل اینه که شما که نیت داشتین و به این فکر هم بودین و هستین که 6 روز شوال رو کامل کنید بگیرین، خداوند اجرشون رو برات حتما خواهد نوشت. و ساین ایام های وجود داره که حالا شما میتونید طبعا در هر ماهی 3 روز روزی بگیرین، انشاءالله که بازم اجرش بر اساس اون حساباتی که هست. البته شما این رو چکار کنید؟ اجرش رو ببرید براتون نوشته بشه انشاءالله تبارک و تعالی. پس چرا میگیم قضا نداره؟ زیرا اینکه فرضی نیست آخه که قضا داشته باشه، مستحب هست و به هر حال در اون ایام بنا به علتی که وجود داشته فرمودین رزق نشده، ولیکن امیدوارم که خداوند بخیل است، بر حسب نیت و تصمیمیت ان شاء الله که خداوند برات چیه اجرش رو مینویسه و خواهد نوشت. بله. یک سوالی است که میگه اگر پیش نماز اشتباه کنه در نماز و بهش تذکر بدیم اما بهش توجه نکنه و نماز رو ادامه بده، حکم ما چیست؟ میگه که ما چیکار کنیم؟ میدونید که نماز دارای ارکان هست و واجبات هست و سنت هست. اینها ببینیم در ارتکاب خطا در کجاست. اگر در سنت باشه، مثلا در نماز 3 رکعت یا 4 رکعتی، نماز تشهد اول ننشست، بلند شد، شما تذکر دادین و بر نگشت، طبعا شما ازش تبعیت میکنید. حالا حتی وقتی که وارد قیام شده باشه، قیام چیه؟ واجب دیگه، درسته؟ کسی ترک رکن و واجب نمیکنه به خاطر سنت دیگه. حالا اشتباه شده، به هر حال ایشون به رکن رسیدن، به قیام هست، یعنی که همون قیام باشه، واجب دارن انجام میدن، فاتحه دارن میخونن و حالا دیگه نباید برگرده به تشهد اول. شما هم لازمتونه که مأمومین همه ازش متابعت کنن. انما جعل الامام لیؤتم به. حالا باید ازش تبعیت کرد و نماز را با ایشون خوند. بعد از به هر حال اتمام نماز، پایان نماز، ایشون چیکار میکنه؟ حالا سجده سهو میکنه. این قبل سلام در اینجا به خاطر نقص که پیش اومده براش چیکار میکنه؟ سجده سهو میکنه. 2 تا سجده میکنه، همون مانند سجده نماز و همون تسبیحات، چیزی اضافی بر اون هم نیست. در اینجا پس لازمه من و شماست که از امام تبعیت کنیم، درسته؟
اما اگر که رکن رو ترک کرده، مثلا حالا امام یک سجده بیشتر نکرده و بلند شده، شما تذکر دادین و بر نمیگرده، حالا چه کار کنید؟ شما میتونید سجده دوم رو به جا بیارید و به امام ملحق بشین. خودتون میتونید سجده دوم به جا بیارید و به امام ملحق بشین. این هم هست. و خب رکعت آخر که امام کم میخونه، خب دیگه به هر حال البته ایشون که دیگه بر قول خودشون هستن که ایشون نمازش کامل بوده دیگه، حتما برای رکعت بعد بلند نمیشه تا اینکه بعد براش اثبات بشه. درسته؟ سلام میدی، برای شما هیچ نقصی پیش نمیاد. شما نمازتون، یعنی شما در اینجا میگم تبعیت از امام براتون واجب نیست، زیرا که رکن هست و رکن هم عبادت رو طبعا اگه انجام نده انسان اگه تعمد باشه که نماز باطل میکنه، اگر فراموش باشه باید با اون رکن برگرده، یعنی که این یک رکعتی رو اگر وارد رکعت بعد شده باشه باید رکعت دیگه رو به جاش بخونه. یا اینکه شما میتونید اصلا بعد از اینکه رکن رو انجام دادین شما نیت مفارقت داشته باشین، یعنی که ازش تبعیت نکنید، نماز خودتون کامل کنید، بر اون چیزی که گذشته کامل میکنید. حالا اگر 2 رکعت خوندین، رکعت سوم هست که همچون اشتباهی رخ بده، شما دنبال میکنید نماز رو، اون باقی مونده رو، پس اینها رو چیکار میکنید؟ ادامه میدید و بعد هم نماز خودتون میخونید. خب اشتباهی برای شما پیش نیومده، سجده سهوی هم برای شما نیست و زیرا که نمازتون چیه؟ کامل و بدون سهو خوندین. اما اگر که حالا هیئت هست و حالا مثلا جلسه استراحت انجام نمیده، یعنی که مصحبات دیگه مثل رفع یدین انجام نمیده، اینها مانعی نداره. ما داریم خصوصا در مذهب شافعی که در نماز صبح به هر حال قنوت میخونن، در بعضی از مساجدها که حالا قنوت نمیخونن یا غیر از شوافع شاد باشن، خیلی زیاد معمولا اینو میپرسن، زیاد بعضی موقع هم سرصداهایی انجام به راه میندازن که حالا چرا قنوت نمیخونین. اینا ببینید این جزء هیئت هست، هیئت نماز هست، یا اینکه بگیم سنت هایی گذشته، اونم نم حتی از مستحبات هم کمتر در دونسته شده در مذهب. اینجاست که دیگه نبایستی حالا مخالفت کرد و سرصدا رو انداخت که نه، مانعی نداره. حتی اگر عمدن کسی در مذهب شافعی اینه که عمدن کسی تصمیم بگیره که قنوت نخونه، هیچ چیزی بر اون مترتب نمیشه، سجده سهو هم نداره، چون اشتباهی پیش نیومده، چون تصمیم داشتن که اصلا قنوت نخونن، پس سجده سهوی وجود نداره براش. اما اگر که قصد داشته بخونه و میخونه، عادت داره و فراموشی بهش دست بده، اینجا حرف دیگری است که چه کار میکنه؟ انجام میده. یک آخرین سوال به نظرم شاید باشه در این برنامه که کسی که در روزه قضا افطار کنه، گفتن که میبایستی امساک انجام بده. این امساک یعنی چی؟ لطفاً توضیح بدید. خب توصیهشون به شما به نظر اشتباه بوده. البته امساک در اصل یعنی خود را نگه داشتن از کارهایی که نباید انجام بدین در حال روزه. درسته؟ یعنی خود را نگه بدارید. اگرچه شما در ظاهر شاید روزه نباشین، حقیقتا روزه نباشین، اما در ظاهر میبایست اینطور باشه که شما در حال روزه هستید. این میگن امساک. یعنی کسی که مثلا روز رمضان عمدن افطار کرده باشه، آب خورده باشه یا چیزی خورده باشه، این که شرعاً حق نداره چیزی رو بخوره، هرچند که روزه نیست، میبایست مثل مردم روزه‌دار باشه در ظاهر، بنا به چی؟ بنا به احترام ماه مبارک رمضان و احترام این روز. این امساک فقط معنا پیدا میکنه در ماه مبارک رمضان. ببینید گفتیم به خاطر احترام روز ماه رمضان که انسان میبایستی چیه؟ در حال روزه باشه. اما این برای غیر از روزه های رمضان، حتی قضای رمضان هم که باشه در غیر از رمضان، دیگه معنا نداره و جایی نداره، زیرا که بقیه ایام مانند همدیگه هستند و اصل اینه که اینها روزه نباشن. حالا به یک علت قضا هست، نذر هست، سنت هست، هر چیزی هست، به هر حال ایشون اون روز رو چیکار کردن؟ مختص کردن برای این عبادت و احترام بیشتری نداره که حالا شما میبایستی مراعاتش کرد مانند رمضان دیگه. اصل رمضان اینه که انسان در حالت روزه باشه و در حالت این عبادت باشه. درسته؟
پس این امساک در اصل برای ماه مبارک رمضان در هست و معنا پیدا میکنه، اما در غیر رمضان معنا پیدا نمیکنه. حالا شما هر روزی میخواد باشید، قضای رمضان باشید یا نظر باشه یا سنت هایی که هست، دوشنبه، پنجشنبه، یا اینکه به هر حال عرفه باشه یا محرم باشه، دهه محرم باشه، هر چیزی باشه به هر حال امساک نداره، امساکی براش وجود نداره. اما در ماه رمضان برای کسی، اونم برای کسی که عمدن افطار کنه، اما کسی که عذر شرعی براش پیش بیاد دیگه اونم امساک نداره. بیان اون مثال، کسی از سفر اومده، مسافر بوده، در مسیر ایشون افطار کردن، الان رسیده، آیا میبایستی امساک کنه؟ نه خیر، امساکی نداره براش. خانومی براش عادت ماهیانه پیش اومده در ماه مبارک رمضان، حالا شرعاً ایشون نمیتونن روزه برن، حرام هست که روزه بره، آیا میبایستی حتما امساک داشته باشه، امساک کنه مثل مردم روزه باشه؟ حالا تظاهر به خوردن نمیکنن، هیچ کدومشون حق ندارن این کارو بکنن، اما میتونه خودش رو بخوره و امساک هم براش واجب نیست. اصل این که جز دین نیست براش امساک که بگیم حالا لازم هست که امساک داشته باشه و امساک کنه. حتی پس افرادی که معذور هستن امساک، بله اینا که معذور هستن، حالا چه خانمی که عذر شرعی براش پیش بیاد، چه خانمی که عذر شرعی براش تمام بشه در اون روز اصلا، درسته، و چه شخص فرد مسافر، ببینید فرق میکنه دیگه. کسی که عذر شرعی براش پیش بیاد تا به روزه بوده اما از بعد از ظهر براش پیش میاد، آیا بقیه‌ای که حالا تا به حال که روزه بوده، درسته، نخورده تا قبل از ظهر، بعد از ظهر که براش پیش میاد هم میبایستی مراعات کنه هرچند حقیقتا روزه نیستن؟ میگیم نه. کسی تا ظهر در عادت ماهیانه بوده اما بعد از اون پاک خواهد شد برعکس اول، درسته، آیا میبایستی در زمان پاکی باز خودشو در حال امساک قرار بده؟ میگیم نه، بازم نه، براش جایز نیست. همچنین شخص مسافر که خدمتتون عرض شد، پس اینا هیچ کدام امساک براشون لازم نیست و واجب نیست، نه در ماه رمضان و در غیر رمضان. همچنین برای غیر رمضان، برای هر روزی که باشه امساک وجود نداره. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرک و اتوب الیک، و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.